دوستان میخوام 3 تا از سس‌های خوشمزه، یعنی خوشمزه ترین سس‌های ساندویچ رو بهتون اینجا توی ویدیو آموزش بدم که میتونید به راحتی درست کنید و ازش لذت ببرید. شروع میکنیم با سس خیارشور. خیارشور رنده شده و آب گرفته شده رو اضافه میکنیم به یک پیاله. پیاز رنده شده و آب گرفته شده رو بهش اضافه میکنیم. 3 قاشق غذاخوری سس مایونز اضافه میکنیم. 1/2 قاشق غذاخوری کچاپ یا همون سس گوجه فرنگی اضافه میکنیم. 1/2 قاشق چایخوری خردل، سس خردل اضافه میکنیم. به میزان لازم نمک اضافه کنیم. مواد رو با هم مخلوط کنیم. شما میتونید دوستان مقدار هر کدوم از این موادی رو که من مخلوط کردم رو طبق ذائقه‌تون کم و زیاد کنید. اگه دیدین خیارشور یا پیاز زیاد شد، سس‌ها رو بیشتر بکنید. کاملا سلیقه‌ای و خیلی راحت هستش ولی لذیذ، یعنی جزو لذیذترین و خوشمزه ترین سس‌ها هستش. به همین راحتی سس خیارشورمون آماده شد. بریم برای سس دوم، سس سیر. برای سس سیر 2 قاشق غذاخوری از مایونز اضافه میکنیم. همونطور که گفتم دوستان این سس‌ها رو میتونید مزه کنید. دوست داشتید آب لیمو اضافه کنید، سیرش رو بیشتر کنید، هر جوری که ذائقتون هستش. سیر تازه رو اضافه کنید. خیارشور خرد شده رو اضافه کنید. سرکه رو اضافه کنید. سس خردل رو اضافه کنید. پودر فلفل سیاه رو اضافه کنید. جعفری تازه خرد شده رو اضافه کنید. پودر سیر رو اضافه کنید و مواد رو با هم مخلوط کنید. اگر دوست دارید سستون مقداری رقیق‌تر باشه، به این لذت دوست ندارید، میتونید مایونزش رو بیشتر کنید یا مقداری روغن زیتون اضافه کنید. کاملا سلیقه‌ایه. خب اینم سس سیر. بریم برای سس قارچ. برای سس قارچ خرد شده و تفت داده شده رو که از قبل من آماده کردم اضافه کنید. 2 قاشق غذاخوری سس فرانسوی اضافه کنید. مقداری سس تند اضافه کنید. مقدار سس تند در واقع به ذائقه خودتون بستگی داره یا میتونید اصلا اضافه نکنید اگر دوست ندارید. من سس تبسکو مقدار خیلی کمی استفاده میکنم چون این سس خیلی تنده. 1 قاشق غذاخوری سس مایونز اضافه کنید. سس خردل رو اضافه کنید. پودر سیر رو اضافه کنید و مواد رو با هم مخلوط کنید. دوستان مقدار کامل مواد مورد نظر برای درست کردن این 3 تا سس تو قسمت توضیحات این ویدیو نوشته شده. زیر ویدیو رو باز بکنید، قسمتی که رید مور نوشته اون قسمت رو باز بکنید و تمام اطلاعات مربوطه رو میتونید اونجا ببینید. 3 تا از خوشمزه ترین سس های دنیا هستش که من توی یه دونه ویدیو بهتون آموزش دادم.